خواهر سوال کردند که آیا در شریعت اسلامی زن میتواند لبهایش را با سوزندارو یا عمل جراحی و غیره قفز کند؟ خلاصه جواب این است که زنی که لبهایش را به خاطر زیبا شدن قفز کند مرتکب گناه کبیره بوده در لعنت الله متعال گرفتار می شود، خواه برای شوهر خود کرده باشد یا برای مردان بیگانه. خداوند به این هم زن را زیبا آفریده است، ولی زنانی که روز جزا و حساب را فراموش کرده اند عموماً چنین زیبایی را به خاطر جلب کردن توجه مردان و لایک گرفتن در شبکه ها و تعریف مردان بلهوس چشم چران می کنند. اگر به این خاطر باشد بی شک و شبهه گناه آن بزرگتر و بدتر می شود. علما و فقهای اسلام در این بابت می فرمایند که اگر قفز کردن لبها تنها به خاطر زیبا شدن باشد در تحت تغییر خلق الله داخل می شود که قطعا حرام و گناه کبیره است. تغییر خلق الله این است که انسان عضوی را که الله متعال به شکل آفریده است آن را با عمل جراحی و غیره تغییر می دهد. حرام و ناجایز بودن تغییر خلق الله در آیات و احادیث ثابت شده است. از جمله در حدیثی که آن را بخاری و مسلم روایت می کنند جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرمایند که الله متعال زنان را که به خاطر زیبا شدن بین دندانهایشان را وسیع کرده خلق خدا را تغییر می دهند لعنت کرده است. خوب توجه داشته باشید. لعنت یعنی دور بودن از رحمت الله است. خواهران عزیز، آیا شما میخواهید از رحمت الله مهربان دور باشید؟ پناه به خداوند. ببینید که در لفظ حدیث بیان شده است که به خاطر زیبا شدن وسیع کردن بین دندانها سببگار لعنت الله می شود که تغییر دادن خلق الله است. پس شما چه گمان میکنید؟ آیا قفز کردن لبها برای زیبا شدن تغییر دادن خلق الله نیست؟ آیا این کار شما ناریزگی به قسمت الله نیست؟ گویا از شکل و قیافه‌ای که الله متعال به تو داده ناراض هستی و بدان که ناراض بودن به قسمت الله متعال این گناه خیلی بزرگ است. علما و فقهای امت نیز فتواهای مشخص خود را صادر کرده اند و همگی بر حرام و ناجایز بودن قفز کردن لبها به خاطر زیبایی فتوا داده اند. والله اعلم بالصواب.